به نام خدا و بارز سلام به خبرهای امروز یک شنبه 15 سرطان سال 1399 خورشیدی با من هوشا مبارز خوش آمدید. در آغاز سرخط چند خبر. نگرانی ها از فاسد شدن مواد غذایی کمک قزاقستان در بندر حیرتان. میاد از او بسیار کم مونده، احتمال داره که کمتر از 3 روز مونده باشه و هوا هم گرم است. از جانب دیگر خط ما را مسدود ساخته، هنگرهای ما کلی در مجموع مسدود است که ما اصلا در ساحه پورتسه به او خط ما دیگه واگون جدید الورود گرفته نمیتونیم. انتقال پیکر محمد یوسف غزنفر از ترکیه به مزار شریف و دفن آن در صحن روضه مبارک. یکی از کسایی که دردشان درک میکرد در کابین آمده بود، در کمترین و مشکلترین مشکل سکتور خصوصی افغانستان اثر تا سر افغانستان ما به نمایندگی از اتاق تجارت مشکل جناب و جناب غزنفر صاحب میرساندیم. و انتقاد باشندگان مزار شریف از بلند بودن بهای برق در این ولایت. قرچ نانا یافته نمیتانم، قرچ روزگار یافته نمیتانم، پول برق داده نمیتانم، 2 سال شده من پول برق داده نمیتانم. مشروع خبرها. گزارش های نشر شده مبنی بر فاسد شدن 50 واگن از کمک های قزاقستان از سوی آستراسیا اداره خدماتی بندر حیرتان با واکنش های مقام های محلی بلخ روبرو شده است. محمد بشیر توحیدی معاون واری بلخ با رد این گفته، از آغاز روند تخلیه این مواد به گدام ها و آغاز توزیع آن به خانواده های نیازمند سخن می گوید. در همین حال محمد افضل حدید رئیس شورای ولایتی بلخ با ابراز نگرانی می گوید، در صورت تأخیر در تخلیه و توزیع مواد به دلیل گرمی هوا و کم بودن تاریخ آن ممکن این کمک ها فاسد شود. پیشتر مسئولان آستراس در حیرتان گفته بودند کمک های قزاقستان هنوز روی خط ریل بوده و برای تخلیه آن اقدام نشده است. پس از نزدیک به یک ماه از رسیدن کمک های قزاقستان در حیرتان، تا کنون این محموله کمکی تخلیه نشده و همچنان در واگن ها باقی است. اداره خدمات بندری حیرتان یا آستراس با نشر تصاویری از درخواست‌ها برای تخلیه این کمک‌ها گفته است که به دلیل بی‌توجهی مقام‌های محلی بلخ، نزدیک به 50 واگن از کمک‌های این کشور در حال فاسد شدن است. میاد از او بسیار کم مونده، احتمال داره که کمتر از 3 روز مونده باشه و هوا هم گرم است. از جانب دیگر خط ما را مسدود ساخته، هنگرهای ما کلی در مجموع مسدود است که ما اصلا در ساحه پورتسه به او خط ما دیگه واگون جدید الورود گرفته نمیتونیم و هنگرهای ما اموال تاجر محترم که در اونجا هستند، ما اصلا راه برای بارگیری از او اصلا برای ما خیلی بسیار تنگ است و ما نمیتونیم، برای ما بسیار دشوار است که ما او را بارگیری کنیم. اما محمد بشیر توحیدی معاون والی بلخ با رد این گفته ها از تلاش ها برای آغاز روند توزیع این کمک ها به خانواده های نیازمند سخن می گوید. فاسد نیست، امروز ریاست جمهوری اسلامی افغانستان هدایت اکید به والی صاحب دادن، اینمی لحظه که شما می بینین بارا تخلیه شده رئیس و حکم چیزشم انتقالشم و بودجهشم معاون صاحب اول ریاست جمهوری پرداخت کرده، قرارداد کرده که یک شرکت از فردا انشاءالله انتقالات یا در ولایت بلخ یا در کابل انتقال پیدا میکنند. از سوی هم محمد افضل حدید رئیس شورای ولایتی بلخ با اشاره به پایین بودن تاریخ این بسته های کمکی از حکومت میخواهد تا هرچی زودتر روند توزیع آن را آغاز کند. تاریخ از او کم مانده و در هوای گرم سرمای زیر 40 درجه حرارت مزار شریف بوده، در این جای شک نیست که وقتی که او رئیس استراس گفته تبیز که کدام مشکل وجود داشته، حتما که به این سخن را گفته. امیدوار استم که چنین چیزی نشده باشه که این بر میخوره به بی‌توجهی مسئولین ولایتی که باید توجه میکرد. ما صدای خود در روزهای اول هم کشیدیم، مثل که سرنوشت کمک های ازبکستان 90 روز تال خورد، این را هم فکر کردن که خیمو قصص. فکر میکنم که بعضشان تاریخ هایشان هم بسیار اندک بوده و طبیعی است که جای شک نیست.
این کمک ها حدود یک ماه قبل از سوی کشور قزاقستان برای دستگیری خانواده های نادار جهت مبارزه با ویروس کرونا به حکومت افغانستان تحویل داده شد. در حالی که نزدیک به یک ماه از سپردن این کمک ها مگذرد، اما تاکنون در بندر حیرتان در دمای گرم هوا داخل واگن ها روی خط ریل باقی مانده است و اگر اقدام صورت نگیرد فاسد شدن به دور از تصور نیست. پیکر محمد یوسف غضنفر نماینده خاص رئیس جمهور غنی در امور توسعه اقتصادی و تجارتی و کاهش فقر حصر روز گذشته در صحن روضه مبارک با حضور مقامات ارشد حکومتی به خاک سپرده شد. محمد اسحاق رهگذر والی بلخ محمد یوسف غضنفر را شخصیت مردمی و نیکنام عنوان کرده فعالیت های بازرگانی او را در راستای تقویت اقتصاد کشور ارزنده توصیف نمود. محمد یوسف غضنفر به اثر ابتلا به ویروس کرونا در ترکیه وفات نمود و پیکرش به ولایت بلخ انتقال داده شد. مقامات ارشد حکومتی، بازرگانان، خانواده و دوستان محمد یوسف غضنفر، نماینده خاص رئیس جمهور غنی در امور توسعه اقتصادی، تجارتی و کاهش فقر، از بهر آخرین وداع اینجا به فرودگاه بین المللی مولانا جلال الدین محمد بلخی گرد هم آمدند. پیکر محمد یوسف غضنفر نماینده خاص رئیس جمهور در امور توسعه اقتصادی، تجارتی و کاهش فقر از کشور ترکیه به بلخ آورده شده است. محمد یوسف غضنفر با اثر ابتلا شدن به ویروس کرونا برای درمان به ترکیه رفت و در یکی از بیمارستان‌های ترکیه جان سپرد. همان راه فقر زدایی، راه جهل زدایی، راه امنیت و صلح حتماً ادامه می داشته باشد. رئیس جمهور غنی کمیسیون برگزاری تشییع جنازه غضنفر را تحت ریاست رئیس دفتر شکل داده است. پیکر محمد یوسف غضنفر طی مراسم ویژه حکومتی در صحن آرامگاه منصوب به حضرت علی در شهر مزار شریف به خاک سپرده شد. جناب غضنفر صاحب که شخصیت بسیار محترم و گرامی بود برای مردم افغانستان، برای ما مزاری ها بعد از قرن ها به اصطلاح به چشم کور ما آب ریخته بود یا اشک خوشی آمده بود یا قطره از حیات جدید سیاسی برای ما یک امید بخشیده بود. متاسفانه که امروز او در میان ما نیستند. یکی از کسایی که دردشان درک میکرد در کابینه آمده بود، در کمترین و مشکلترین مشکل سکتور خصوصی افغانستان اثر تا سر افغانستان ما به نمایندگی از اتاق تجارت مشکل جناب غضنفر صاحب می رساندیم و شما یقین بکنین همونطورین که در 20 سال قبل با ما برادر دوست بود و در همین دوره بسیار کوتاهی هم که حیات داشتن به همون شکل در هر لحظه ما نمی گفتیم که معاون رئیس جمهور است، ولی می گفتیم که نماینده سکتور خصوصی سر تا سر است افغانستان است. محمد اسحاق رهگذر والی بلخ در گذشت محمد یوسف غضنفر را زایه بزرگ در کشور دانسته فعالیت های او را در راستای رشد سرمایه گذاری ماندگار توصیف نمود. یک مشکل جدی دیگه که به نام ویروس کروناست این هم اضافه شده. متاسفانه که همه روز از مردم ما قربانی میگیرن. بر صورت لازم است که همه ما به خدا رجوع بکنیم تا این مصیبت از بین مردم افغانستان و جهان هر چی زودتر گلیمش برچیده شود. محمد یوسف غضنفر در سال 1344 هجری خورشیدی در شهر مزار شریف به دنیا آمد و مکتب را در لیسه باختر این شهر به اتمام رسانید. او در دوره 15 پارلمان به نمایندگی از بلخ به مجلس نمایندگان راه یافت. آقای غضنفر در انتخابات اخیر از دسته انتخاباتی دولت ساز مربوط به رئیس جمهور غنی حمایت کرده و از لحاظ حکومتی پس از رئیس جمهور و معاونینش چهارمین چهره حکومت افغانستان به شمار می رفت. مسئولان در شرکت برشنا می گویند سالانه 280 تا 300 میلیون افغانی از عواید این شرکت را طالبان جمع‌آوری می کنند. خالد استانکزای رئیس تجارتی برشنا می گوید به دلیل حاکمیت طالبان در بخش های از کشور قادر نیستند پول صرفی برق در 27 ورسواری کشور را جمع آوری کنند. از سوی هم رئیس شرکت برشنا در بلخ می گوید نزدیک به 200 تن از مقروضین برق را در این ولایت به نهادهای عدلی و قضایی معرفی کرده اند.
این در حال است که شهروندان مزار شریف از اضافه ستانی بهای برق و سطوح آمده و خواهان کاهش صرف برق در مزار شریف هستند. سالانه 280 تا 300 میلیون افغانی از هواید شرکت برشنا از سوی طالبان جمع‌آوری می شود. احمد خالد استانگزی مسئول تجارتی برشنا با بیان این مطلب می گوید هواید 27 ولسوالی کشور را طالبان جمع‌آوری می کنند. آقای استانگزی همچنان تاکید می کند که باشنده های 3 ولسوالی ولایت بلخ که شمارشان به حدود 8 الی 9 هزار مشتری می رسد پول صرفی برقشان را به طالبان پرداخت می کنند. در حدود 280 الی 300 میلیون افغانی است که ما ایره جمع‌آوری کرده نمی تانیم سالانه و در 27 ولسوالی ولایت مختلف است. در بلخ در 3 ولسوالی که شما ذکر کردین بله به تعداد 8800 الی 9000 مشترک است که ما قادر به جمع‌آوری پول از اونا نیستیم. ایره مخالفین دولت جمع‌آوری می کنند. در همین حال آقای استانگزی از باقیداری نزدیک به 200 میلیون افغانی از مشترکین این شرکت در پول صرفی برق خبر می‌دهد. رئیس برشنا در بلخ می‌گوید 200 تن از مقروضین بلخ به نهادهای عدلی و قضایی معرفی شدند، اما از بی‌توجهی و عدم همکاری نهادهای امنیتی بلخ برای بررسی این قضیه شاکی است. ما در حدود 10 لیست نشر کردیم که در او جمله افراد و اشخاص بودند که به دوره‌های اضافه تر از 20 دوره و 30 دوره اونا پول برق خود را تحویل نمی کردن. مجموع پول در حدود 200 میلیون افغانی بود. ما وقتی که لیستایشان را نشر کردیم، همراه دفترهایشان به ارتباط شدیم، همراه خودشان به ارتباط شدیم، اونا حاضر شدن که بیاین پول به شکل یکبارگی یا به شکل قسط تحویل بکنن که در حدود 37 میلیون افغانی را در همین دو ماه اخیر از جمله از نمون لیستایی که نشر شده اونا تحویل کردن. یک تعداد ادارات تصدیا خودکفای هستند که وا از ما قرضدار هستند، وا پول از برق زیاد باقی هستند، مکررن مکتوبای هم رفته و بلای هم برای از وا رفته، ولیکن متاسفانه تا اله حال توجه نکرده. ما امیدوار هستیم با در نظرشت تصامیمی که در مجلس اداری روز دوشنبه گرفته شد و این موضوع سر ازی بحث شد و هر چه عاجل یا اقدام بکنن پول صرفی برق انتقال. با این حال معاون والی بلخ با رد گفته های رئیس شرکت برشنا در بلخ از تلاش ها برای حل این چالش سخن می گوید. شخصا آدم های بسیار کلانه که نام نمی برم، ما در سارانوالی معرفی کردیم، برقایشان را قطع کردیم، پولا ازشان از تعداد زیادشان اخذ شده شد. این حرف قابل قبول نیست. در ولایت بلخ خیلی مقروضین پول خود پرداخت کرده و حال در حال پرداخت کردن است و بعضشان قسط کرده، بعضشان یک جای تحویل کردن. با این همه باشنده های بلخ همواره از بلند بودن بهای برق در این ولایت شکایت کرده، شرکت برشنا را با بی‌عدالتی در هزینه برق متهم میکنند. بیا در من کار غریبی می نمیاد، در انجای میکنم خرچ نان را یافته نمیتانم، خرچ روزگار را یافته نمیتانم، پول برق داده نمیتانم، دو سال شده من پول برق داده نمیتانم. برق ارزان کنید، مردم تباه و در و در و بیچاره است. پول برق مردم از کجا کنه؟ مردم پول نان خود نداره، پول برق را از کجا پیدا کنه؟ به این حالت مردم بیچاره و این مریضی و این دربدری و این بیچارگی مردم است. مردم توان تحویل ادی را ندارن، یعنی در کابل یک نرخ است، در مزار، در شبرغان، در جوزجان دیگه نرخ است و دیگه سایر ولایت ها نرخش بسیار پایین است. ما طبقه غریب قطعا این را نمیتونیم را برداشت کنیم. با آنکه شهروندان مزار شریف بارها از بلند بودن بهای برق شکایت کردند، اما به تازگی هیئت برای رسیدگی به خواست شهروندان به مزار شریف سفر کرده و در دیدار با باشنده های بلخ و مقام های محلی راه حل ها برای کاهش بهای برق را جستجو کرده بر کاهش قیمت برق مزار اطمینان دادند. ادامه خبرها را پس از وقفه دنبال کنید. خوش آمدید به ادامه خبرها و نگاه زودگذری داریم به چند رویداد مهم دیگر.
وزارت دفاع آمریکا یا پنتاگون اعلام کرد که یک سرباز این کشور در افغانستان کشته شده است. طبق اعلام این وزارت، وینسنت اسباسیان ابریای 21 ساله در اثر تصادف واسطه نقلیه روز جمعه 13 سرطان در ولایت فراه کشته شده است. وزارت دفاع آمریکا روز گذشته کشته شدن این سرباز را تایید کرده است. پیشتر اداره بازرس ویژه آمریکا برای بازسازی افغانستان یا سیگار با نشر گزارش اعلام کرده که در جریان 3 ماه اول سال جاری میلادی 7 سرباز آمریکایی در افغانستان جان باخته و 11 سرباز دیگر این کشور زخمی شدند. بر اساس آمارهای نشر شده در جریان سال گذشته حدود 20 سرباز آمریکایی در افغانستان کشته شدند. صدیق صدیقی سخنگوی ریاست جمهوری میگوید حکومت برای آغاز مذاکرات مستقیم صلح با طالبان امروز 400 زندانی طالبان را رها میکند. با گفته آقای صدیقی امروز یک شنبه 15 سرطان حکومت موضع نهایی خود را نیز در مورد آزادی زندانیان اعلام میکند. با رهایی 400 زندانی طالبان توسط حکومت تعداد زندانیان آزاد شده این گروه نزدیک به 4500 تن خواهد رسید. طالبان تا اکنون بیش از 500 تن از نیروهای زندانی افغان را آزاد کردند. گفتنی است که تبادل زندانیان میان طالبان و حکومت افغانستان بخشی از مفاد توافقنامه صلح آمریکا و طالبان است که در قطر به امضا رسید. بر اساس این توافقنامه پیش از آغاز مذاکرات بین الافغانی باید 5000 زندانی طالبان در برابر 1000 زندانی دولت رها شوند. حالا هم چند خبر خارجی. باران‌های سیل‌آسا در مناطق جنوب غربی ژاپن دست کم 20 کشته بر جای گذاشت. گزارش‌ها حاکی از ادامه عملیات جستجو و نجات برای یافتن افراد مفقود شده جریان دارد. مقامات محلی با تایید این خبر اعلام کردند که از جمله قربانیان حادثه مربوط به کشته شدن دست کم 14 نفر در یک آسایشگاه سالمندان در روستای کوما است. همچنین مقامات گفتند که در زمان جاری شدن سیلاب حدود 60 نفر در این آسایشگاه گرفتار شدند. با گزارش آسوچیت پرس، حدود 10000 نفر از نیروهای نظامی و آتشنشانی در عملیات امداد و نجات در منطقه کوما حضور دارند. این سیلاب ها منجر به خرابی بسیار از خانه ها، ساختمان ها و وسایل نقلیه شده است. بسیاری از مردم نیز به پشت بام های خود پناه بردن و منتظر امدادگران هستند. سیلاب همچنین خطوط برق و ارتباطات را قطع کرده است و این موضوع بر سرعت امداد و نجات تاثیرگذار بوده. بنابر اعلام شرکت برق، نزدیک به 6000 خانه در این منطقه همچنان برق ندارند. موارد رسمی ابتلا به کووید 19 برای نخستین بار در جهان از مرز 200000 تن گذشت. سازمان جهانی بهداشت برای نخستین بار از زمان همگیری جهانی بیماری ناشی از ویروس کرونا بیش از 200000 مورد ابتلا در 24 ساعت را ثبت کرده که نشان می‌دهد بیماری در روند فزاینده همچنان در حال گسترش است. آمار تایید شده که این نهاد در شبانه روز گذشته بازتاب داده شده بیش از 212000 مورد ابتلا است و بیش از 5100 نفر دیگر نیز طی 24 ساعت گذشته جان خود را از دست دادند. بنابر برآورده آماری دانشگاه جانز هاپکینز، در حال حاضر در حدود 11,200,000 بیمار و بیش از 528,000 درگذشت در سراسر جهان ثبت یا تایید شده است. پژوهشگاه‌های ناظر یا سازمان جهانی بهداشت به تنهایی موارد ابتلا و درگذشت‌های ناشی از همه‌گیری را رصد نمی‌کنند، بلکه بازتاب دهنده موارد رسمی تایید شده یا اعلام شده هستند. این موارد به دلیل نحوه آزمایش و کیفیت تست‌ها، موارد تست نشده ولی بیمار، شفافیت یا فقدان شفافیت در کشورهای مختلف، شمار قطعی بیماران و درگذشت‌ها نیست. اما با وجود همه اینها، شمار بیماران طی هفته‌های گذشته با شیوه فزاینده در حال افزایش است. از قاره آمریکا که 60% موارد ابتلا در 24 ساعت گذشته را به خود اختصاص داده تا ژاپن که در پایتخت آن برای سومین روز پیاپی بیش از 100 مورد تایید شده، یا ایالت ویکتوریا در استرالیا که بیشترین مورد تایید شده طی 3 ماه گذشته را اعلام کرده است. ایالت‌های فلوریدا و تگزاس در آمریکا بیشترین شمار روزانه موارد ابتلا را ثبت کردند. در مورد تگزاس این دومین روز پیاپی است که بیشترین شمار بیماران رصد می‌شود. هند در روز شنبه بیشترین شمار موارد ابتلا از زمان
همگیری کووید 19 را طی 24 ساعت تایید کرد. موارد رسمی در این کشور اکنون به حدود 650 هزار بیمار رسیده است. دکتر مردانی تاکید کرد مشکل تستای انتی‌بادی این است که اگر ایمونوگلوبین جی فرد مثبت شود دچار تصور کاذب ایمنی در برابر بیماری می شود. البته در برخی مناطق دیگر با کاهش شیوع ابتلا بازگشایی ها ادامه دارد. بریتانیا یکی از بحران زده ترین کشورها در جریان همگیری نیز در روز شنبه گام بلند در مسیر بازگشایی ها برداشت و بعد از 3 ماه رستوران ها و آرایشگاه ها دوباره میزبان مشتری شدند. در مجموع آمریکا با حدود 2,800,000 بیمار مبتلا به کووید 19 و برزیل با بیش از 1.5 میلیون نفر در صدر کشورها با بیشترین موارد تایید شده هستند. روسیه، هند، پرو و شیلی نیز در این فهرست پس از آمریکا و برزیل قرار دارند. بنابر برآورد رویترز در میان کل موارد ثبت شده که از 11 میلیون نفر گذشته تا کنون بیش از 51% درمان شدند. 44% همچنان در بیمارستان یا تحت درمان هستند و موارد درگذشت در سطح جهانی نیز 4.7% است. حالا هم تازه ترین رویدادهای ورزشی با همکارم حمید رضا بلخی. حال هم چند رویداد ورزشی. حسن امین مدافعی تیم ملی فوتبال کشور تصمیم دارد در پایان فصل از باشگاه افسی مپن در بوندسلیگای 3 آلمان جدا شود. این مدافعی 28 ساله در 3 سال حضورش در این تیم موفق به انجام 33 بازی و به ثمر رساندن 4 گل و 1 پاس گل شده است. حسن امین مدافع تیم ملی فوتبال کشور در جولای سال 2018 میلادی و پس از 3 فصل خوب با والدورف هوف در لیگ 4 فوتبال آلمان از این تیم جدا شد و به افسی مپن در بوندسلیگای 3 پیوست. قرارداد امین 3 ساله و تا پایان فصل 2019-2020 با این باشگاه آلمانی اعتبار دارد و به نظر می رسد که این باشگاه تصمیم به تمدید قرارداد با این مدافع چپ افغانستانیش را ندارد. امین هم اعلان کرد که در پایان فصل از این تیم جدا خواهد شد و هنوز مشخص نیست که این بازیکن خوب تیم ملی کشور به چه باشگاهی خواهد پیوست. این مدافع 28 ساله در 3 سال حضورش در این تیم موفق به انجام 33 بازی و به ثمر رساندن 4 گل و 1 پاس گل شده است. تیم فوتبال بایر مونیخ با شکست بایر لورکوزن جام حذفی آلمان را بالای سر برد. بایر مونیخ در فینال رقابت‌های جام حذفی آلمان با گل‌های داوید آلابا، سرژ گانبری، روبرت لواندوفسکی با برتری 4-2 برابر لورکوزن عنوان قهرمانی را از آن خود کرد. شاگردان هانسی فلیک سرمربی آلمانی بایر مونیخ که چندی قبل 8 قهرمانی متوالی در بوندسلیگا را جشن گرفته بودند و در این فینال جام حذفی نیز با نتیجه 4-2 بایر لورکوزن را در هم کوبیدند تا دوگانه قهرمانی های داخلی خود را کامل کنند. 20 قهرمانی بایر مونیخ در رقابت های جام حذفی آلمان با گل های داوید آلابا در دقیقه 16 و از روی ضربه آزاد سرژ گنابری در دقیقه 24 و روبرت لواندوفسکی در دقایق 59 و 89 به دست آمد و 2 گل لورکوزن را سون بندر در دقیقه 63 و کای هاورد در دقایق وقت های اضافه به ثمر رساندند. بایر مونیخ بدین ترتیب برای 13 بار دوگانه بوندسلیگا و جام حذفی را به نام خود ثبت کرد و امیدوار است تا با قهرمانی در لیگ قهرمانان اروپا بار دیگر سیگانه را فتح کند. همچنان در این دیدار روبرت لواندوفسکی مهاجم پولندی این تیم موفق شد تا 51 گل و سرژ گنابری هم 20 گل خود را برای این تیم در فصل جاری و در تمامی رقابت ها به ثمر برسانند. بایر مونیخ با قهرمانی که دیشب به دست آورد همچنان با 20 قهرمانی و 4 نایب قهرمانی پر افتخار در این تیم تاریخ این رقابت ها ماند و با تیم 2 عناوین قهرمانی را بیشتر کرد. این رقابت تاریخی آلمان از سال 1935 میلادی با حضور 64 تیم تا کنون برگزار می شود. این بود تازه ترین رویدادهای ورزشی که تقدیمتان شد. سپاس. توجه نمایید به نرخ اسعار در بازارهای امروز کشور.
یک دلار امریکایی 77 افغانی و 15 پول، یک یورو واحد پول اروپا 85 افغانی و 50 پول، یک درهم امارات 20 افغانی و 40 پول، 1000 تومان ایرانی 3 افغانی و 85 پول، 1000 روپیه هندی 980 افغانی و 1000 کلدار پاکستانی 462 افغانی. و در اخیر هم پیش بینی وضعیت آب و هوای فردا. مزار شریف آفتابی، بلندترین درجه حرارت 37، پایین‌ترین آن 25. کابل نیمه ابری، بلندترین درجه حرارت 31، پایین‌ترین آن 18. سرپل آفتابی، بلندترین درجه حرارت 23، پایین‌ترین آن 12. میمنه نیمه ابری، بلندترین درجه حرارت 32، پایین‌ترین آن 18. فیض‌آباد آفتابی، بلندترین درجه حرارت 33، پایین‌ترین آن 18. طالقان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 36، پایین‌ترین آن 21. کندز آفتابی، بلندترین درجه حرارت 38، پایین‌ترین آن 22. پلخمری آفتابی، بلندترین درجه حرارت 37، پایین‌ترین آن 22. شبرغان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 36، پایین‌ترین آن 23. و ایبک آفتابی، بلندترین درجه حرارت 33، پایین‌ترین آن 21. از همراهیتان به خبرهای این ساعت سپاسگزاریم. وقت بخیر، خدا نگهدار.